خوش اومدید به نوالیسم مدرن که در شمنیسم کاستاندا رو به زبان امروزی تجزیه و تحلیل می‌کنیم. خب دوستان، تو این ویدیو قصد دارم به یکی از مهمترین مسائل متفرق پیرامون مرور بپردازم. یکی از بچه‌ها سوال کرده بود که مرور دوباره همون روان درمانیه، سایکوتراپیه؟ خیلی جالبه. این سوال رو از فلوریندا هم دقیقاً میکنن. چرا؟ چون خیلی هستن دیگه، خیلی از سالکان مدرن تو حوزه درمانگری، اونایی که ریکی کار میکنن و سایر حوزه ها. فلوریندا میگه که خیر، دلیلش هم اینه که قدمت مرور دوباره به هزاران سال پیش برمیگرده، تمدن ساحران کهن برمیگرده. جادوگران عهد عتیق مخترعان مرور بودن دیگه، در حالی که اون موقع اصلا ساینس انقدر پیشرفته نبوده. ولی خب ما تو نوالیسم مدرن ناچاریم به لحاظ اون فرآیند انرژتیکی که مرور پیاده سازی میکنه، به مرور از دید نوعی روانکاوی، نمیدونم شخم زدن آگاهی شخصی هم بهش نگاه کنیم. دقت میکنیم. چرا؟ چون واقعا این بخش بسیار کوچکی از بلایی هستش که مرور بر سر آگاهی میاره. مرور اصلا دگرگون میکنه، یعنی اصلا زیر و بم سالک رو هم میکشه. یه هشدار یا وارنینگی هم بدم که ازش تحت عنوان خطر مرور دوباره یاد میکنن. میگن که به خصوص در تجربیات نخستین، مرور دوباره احساس دلسوزی به حال خود رو ممکنه افزایش بده. بعد از اینکه طرف چند تا مرور انجام میده، یه سری احساساتی مثل اینکه من چرا اینقدر بدبخت بودم، چرا اینقدر نادیده گرفته شدم، مظلوم بودم، کسی منو درک نمیکرد، من اونطور فکر میکردم، اون کارا رو انجام میدادم اینطور میشد، ما این کارو میکردم، در تک تک تعاملات با انسان‌هایی که داشتیم، فلان و بهمان از این دست موارد. یک جور تمرکز بر خویشتن پدید میاره بچه‌ها در تجربیات اولیه، که این البته به مرور مرتفع میشه ها. یعنی فکر نکنید که من بیشتر خودبزرگبین شدم، خودبین شدم، همش به خودم دارم فکر میکنم. نه، حتی تایش آبلار هم گرفتار این مقوله شده بود، اصلا میتونید تو آثارش ببینید. ولی این به مرور مرتفع میشه، به خصوص در کنار تمرین کردن سایر ارکان انضباط. پس یادتون باشه اگر به چنین نقطه‌ای رسیدید اصلا دل سرد نشید. نشون میده که مرور اتفاقا به شما اثر کرده و قرار پیش برید. حالا اوکی. باز یکی از بچه‌ها سوال پرسیده بود چرا حالا دارک روم، چرا جعبه، چرا جادوگرا از جعبه کوچیک مثلا استفاده میکردن، یا صندوق یا کریت در واقع. دلیلش چیه؟ که تایشا میگه من روزانه حداقل 6 ساعت توش مرور انجام میدادم. دونخوان توضیح میده، میگه که اگر ناحیه تونال رو تا اندازه بدن فیزیکی خودمون محدود کنیم و البته تاریک و ساکت نگه داریم، این قضیه بهترین تمرکز رو برای شکلگیری هرچه تمامتر و عمیق‌تر و جزئی‌تر، یعنی با جزئیات بیشتر رویدادهای زندگیمون رو برای ما خلق خواهد کرد. و این قضیه رو ظاهراً با آزمون و خطا جادوگران مکزیک باستان کشف کردن بچه‌ها. با این حال چیزیه که برای من هم همینطوره، به خصوص اون تاریکیه باعث میشه که من وضوح بیشتری از خاطرات رو به خاطر بیارم. حالا شماها نمیدونم ممکنه تجربیات گوناگونی داشته باشید، حالا بعداً به ما بگید که شما چطور حس میکنید قضیه استفاده از محیط‌های کوچیک، تاریک، ساکت و الی آخر. در مورد رویابینی هم بگم که مرور چه تأثیر میذاره روی رویابینی. توی کتاب The Art of Dreaming، هنر رویابینی، کارلوس کاستاندا اون توضیح میده که دلیل اصلی این که افراد معمولی توی رویاهای خودشون اراده ندارن، همون قضیه بیهوشی که اتفاق میفته و ما هیچی نمیدونیم، حالیمون نیست، اینه که هرگز مرور نکردیم. اون میگه این افراد به این خاطر اراده ندارن توی دقت دوم که هرگز زندگیشون رو مرور دوباره نکردن. در واقع زندگیشون میگه پر از احساسات شدید سنگین مثل خاطرات امیدها و ترسها و نفرتها و غیره هستش. از طرف مقابل جادوگران به واسطه مرورشون نسبتاً عاری از احساسات سنگین و الزام آور هستن. دقت میکنید؟ اگه چیزی هم مانع رویابینیشون بشه، دلیل بر اینه که هنوز چیزی در کالبد انرژیشون وجود داره که اگرچه ممکنه خیلی روشن و شفاف نباشه، ولی باید کشف و به دقت مرور بشه. خیلی دوست داشتم یه مثال براتون بزنم، ولی چون رویابینی رو براتون نگفتم، مثال ممکنه یوزلس باشه. من براتون اشاره کردم که از دروازه سوم به بعد دیگه نتونستم پیش برم، یعنی دیگه اصلا قشنگ رویاهام ماتریکسی بود و هر بهانه‌ای اتفاق میافتاد تا من هوشیاریم رو در دل رویاهام از دست میدادم. این قضیهش این بود که من مرور نکرده بودم. افت میشه، از مرتبه به بعد رویابینیت افت میشه. یه خورده با مثال میخوام بهت بگم. ببین
من الان رویا دارم میبینم، آگاهم، درست؟ مثلا توی خونم هستم یا اصلا محیط کارم، میرم بیرون دور میزنم این طرف اون طرف، نیروهای ماتریکسی یک سری کاراکترهایی رو خلق میکنه بر حسب انسانها یا حتی موجودات دیگری که ما در طول تاریخچه زندگیمون باهاشون تعامل داشتیم. یا مثلا گربه‌ای که در سن 10 سالگی مثلا من نازش میکردم، ماتریکس میاد توی رویا اون کاراکترها رو سر راه هم قرار میده، از اون طریق دقت من رو میمکه، میبلعه. وقتی دقت من رو میمکه، انرژی رویابینی من کاهش پیدا میکنه و از مرتبه به بعد تسلط بر ارادم رو از دست میدم. مثلا میرم اون گربه رو بهش جذب میشم، یا چه میدونم یه شخص آشنا میبینم میرم وارد احوال پرسی میشم، یا به هر ترتیبی اون میاد از من سوالی میپرسه تا دقت من رو ببلعه. این قضیه باعث میشه با افت انرژی رویابینی مواجه بشم و هوشیاری خودم رو آروم آروم از دست بدم. نکته‌ای بوده که خواستم بهتون بگم مرور دوباره چطور اثر میذاره. حالا شما وقتی که مرور میکنی اون تارهای انرژی رو پالوده میکنی، دیگه جذب نمیشی، اصلا نیروی ماتریکس اون قوت همیشگی رو نداره تا از طریق اون کاراکترهای تاریخچه شخصی دقت شما رو به دام بندازه. سیال میشی دیگه، شما خیلی راحت عبور میکنی و این باعث میشه شما هوشیاریت رو از دست ندی در دقت دوم. یعنی چی؟ یعنی رویابینی آگاهانه کماکان فرایندش ادامه داره، برقراره، قفل نمیشه رویات. اوکی؟ بعضیا میگن آخه چه ربطی داره، مگه میشه مرور دوباره اصلا یه فاز دیگری داره. با این مثال خواستم براتون توضیح بدم. از این بیشتر نخواهید چون من رویابینی رو براتون نگفتم. هنوز قشنگ شما نمیدونید که رویابینی چیه، حالا به غیر از بعضیاتون. رویابینی یعنی حفظ هوشیاری در دقت دوم. یه سری المنت هایی توی رویا وجود داشته باشه که دقتت رو بخوره. خب یعنی چی؟ یعنی فرآیند رویابینی آروم آروم محو میشه تا نهایتا اینکه قطع بشه دیگه، درسته؟ این نکته اساسی دیگه هم که وجود داره، خیلی از به اصطلاح اساتید هم میان در موردش اظهار نظر میکنن، در واقع بی اطلاعن. همون نکته‌ایه که دون خوان اشاره میکنه که مرور دوباره و رویابینی دست به دست هم پیش میروند. یعنی اولش ممکنه شما با مرور شروع کنی، بعد از یه مدتی بری سراغ رویابینی، بعد کم میشه کار الی آخر، ولی از مرتبه به بعد که داری جمع بندی میکنی همه اینها رو به موازات هم تمرین خواهی کرد. و دون خوان میگه که همانطور که ما زندگی خود را پس میرانیم بیشتر و بیشتر هوا برد و معلق میشویم، که میگه مرور دوباره انرژی محبوس در درون ما رو آزاد میکنه و بدون این انرژی آزاد شده رویابینی ممکن نیست. هرچه سیالتر راحتتر دیگه. دقت اول ما گفتیم از پیله زمین نشأت میگیره، دقت دوم از بطن کیهان میاد. بنابراین توی رویابینی که با تمرکز ثانوی یا دقت دوم کیهان رو داری میبینی، نیاز داری که زندگیت رو مرور و جنبندی کرده باشی، اون تارهای مزاحم رو حلاجی کرده باشی. توضیح میدن بینندگان که مرور بندهای متصل به پیوندگاه زمین رو سست میکنه، تونال رو کوچیک میکنه و موجب بهبودی یافتن دقت دوم میشه که نهایتاً ما میتونیم از طریق دقت دوم رویا ببینیم دیگه، درسته؟ همینطور اشاره کردن که مرور دوباره یک مرور دوباره کامل و نسبتاً عمیق سودمندترین وسیله برای از دست دادن فرم انسانی و در نتیجه وارستگی اون دیتچمنت لازم برای دیپارچر هستش، برای سفر نهایی. واضحه دیگه. خب پس بدون مرور اون قضیه کنسله. بنابراین بچه‌ها برای کمین کنندگان شکارچی پس از مرور زندگی خودشون راحت تره که از تمامی بی‌عملی های ایگو، مثل همون مواردی که اشاره کردم، از دست دادن خود ترحمی و پاک کردن تاریخ شخصی و شکستن و حذف عادات روزمره و غیره استفاده کنن تا اون سیالیتی که مرور بهشون القا کرده رو کماکان حفظ بکنن. البته تا حدی که دیگه حفظ میمونه، یعنی راه بازگشتی نداری. سالکی که مرور کرده دیگه فرق داره با سالکی که اصلا هیچ کاری نکرده یا با انسان عادی، اصلا فرق داره. ولی برای اینکه اون لول آگاهی، اون موضع جدید از نقطه پیوندگاه رو شما حفظ بکنید که اخیراً بهش دست پیدا کردید، نیازمند انجام این سری بی‌عملی ها هستی به طور مداوم در قالب برنامه انضباطیتون. و بهترین موقع برای کناره‌گیری از اجتماع، جالبه که بهتون بگم، پس از همین مرور کامله. یعنی جایی که دیگه شما آماده از دست دادن فرم انسانی هستید. تقریبا میشه اواخر سلوک شما در تونال دیگه، یعنی پرونده زندگی شما داره بسته میشه که خیلی فاصله داره با سازماندهی تونالا، مرحله‌ای که خیلی از ما فعلا درگیرش هستیم. خیلی مرحله پیشرفته‌ایه و مخصوص دیگه اهل معرفت میشه. خب دوستان این بحث رو تا همینجا دیگه نگه می‌داریم. توی ویدیوهای بعدی یکم راجع به فرایند پاکسازی کالبد انرژی توسط مرور دوباره بحث می‌کنم خدمتتون.